درود بر شما ادیتورهای دوست داشتنی. امیدوارم حالتون خوب باشه. رضا سرداری هستم با ادامه آموزش‌های ادوبی پریمیر 2024. تو این جلسه میریم سراغ ادامه کار با پنل ها و ببینیم که چه امکاناتی دارن. خب من از قبل یک پروژه ایجاد کردم. نحوه ایجاد پروژه رو توی جلسه اول به طور کامل بهتون توضیح دادم. من پروژه آموزش رو اجرا میکنم. خب قبل از اینکه به سراغ پنل ها بریم میخوام دو تا ابزاری رو بهتون معرفی بکنم. یکی ابزار تولبار هست و دیگری ابزار آودیو. ابزار تولبار کلا به درد ادیت ویدیوهای ما میخوره. یعنی شما بخواید یک تکستی رو اضافه بکنید یا یک شکلی رو بکشید روی ویدیوتون، کات بزنید، همه اینها رو ما از اینجا قسمت تولبار انجام بدیم. و بخش آدیو هم شما میتونید میزان حجم صدا رو اینجا ببینید. مورد بعدی در مورد آتو سیو هست. از اونجایی که شرکت ادوبی میدونه که شما با ویدیو سر کار دارید و ممکنه که حجم ویدیوهای شما خیلی زیاد باشه، مثلا ما کیفیت‌های 4K استفاده میکنید، اومده یک قابلیتی گذاشته به نام آتو سیو. یعنی شما یک زمانی رو به برنامه میدید و اون برنامه طبق اون زمانی که شما بهش دادید ویدیوهای شما رو به صورت اتوماتیک سیو میکنه. برای اینکه شما به آتو سیو دسترسی داشته باشید باید برید قسمت ادیت، پریفرنسز و قسمت آتو سیو. خب وقتی وارد بخش آتو سیو که شدید تیک گزینه اول رو بزنید. اینجا مشخص بکنید که پروژه شما هر چند دقیقه میخواید که سیو بشه. میتونید شما از 1 دقیقه تا 60 دقیقه یا 2 ساعت 3 ساعت هر چقدر که شما مد نظرتون باشه میتونید قرار بدید. اما خب من خودم روی 5 دقیقه میذارم چون دارم از PC استفاده میکنم و ممکنه که برق بره یا سیستم بخواد هنگ بکنه و دوست دارم که پروژه ها هر 5 دقیقه یک بار ذخیره بشن. اینجا هم بخش تیم پراجکت هست که شما میتونید به صورت پروژه رو اگه به صورت تیمی کار میکنید اون محل ذخیره سازی رو اینجا مشخص بکنید. خب بعد از اینکه دقیقه رو مشخص کردید با اینا خیلی کارتون نباشه، اینا رو جلسات بعد بهش خواهیم پرداخت. روی دکمه اوکی کلیک کنید. خب برای تغییر سایز پنل ها شما میتونید با گرفتن این قسمت از پنل ها اونها رو کوچیک یا بزرگ بکنید. همچنین شما میتونید تب ها رو در داخل هر پنلی ببندید. به عنوان مثال من تب ایفکت رو حالا یا مثلا پراجکت رو میبندم. نحوه بستن تب ها به این صورتی که شما با زدن کلیک راست یا کلیک چپ روی این قسمت میتونید پنل رو به صورت کامل ببندید. خب حالا نحوه فراخوانی مجدد این پنل ها. به عنوان مثال اگر شما مثلا دستتون خورد پنلی رو بستید یا مثلا تبی رو بستید، میتونید از قسمت ویندو ورک اسپیس مجددا اون رو قسمت ویندو مجددا این رو فراخوانی بکنید. قسمت پراجکت، اون پروژه‌ای که شما اسم براش گذاشتید موقع شروع پروژه، این رو که بزنید مجددا برمیگرده به داخل همین پنل. نکته‌ای که هست اینه که این تب هیچ وقت وارد پنل پروگرام یا تایملاین نمیشه. دقیقاً میرن همون جای قرار میگیرن که به صورت پیش‌فرض شرکت آدوبی برای ما قرار داده. برای اینکه شما بتونید این تب ها رو جابجا بکنید روی اسم این تب کلیک چپ رو نگه می‌دارید و به صورت درگ اند دراپ جابجا می‌کنید. بین این تب ها و هر جا که دوست داشتید رها می‌کنید و اون تب اونجا قرار می‌گیره. اگر شما احیانا پنل ها رو بستید یا مثلا ورک اسپیس ها رو تغییر دادید، به عنوان مثال من میام اینها رو همه رو میبندم و این رو هم میبندم. ممکنه که مثلا شما دستتون خورده باشه و همه اینها رو تغییر داده باشید، اما اصلا جای نگرانی نیست. شما میاد تو قسمت ویندو ورک اسپیس و ریست تو سیو لایت رو میزنید و میبینید که دوباره همه چی به حالت اولش برمیگرده. مورد بعدی نحوه
شناور کردن این تب هاست. منظور از شناور کردن یعنی چی؟ یعنی شما مثلا یک تبی رو میتونید هر جایی که دوست دارید تو این پنل ها قرار بدید. به عنوان مثال من تب پراجکت رو میخوام بیارم در قسمت پروگرامم قرار بدم. برای این کار شما میاد یک کلیک چپ یا کلیک راست فرقی نداره اینجا انجام میدین. میاد قسمت آنداک پنل رو آنداک میکنه، یعنی به صورت یک شناور در میارید پنل رو. خب برای اینکه من این پنل رو بیام و قرار بدم در پنل پروگرام، شما باید حتما روی اسم این تب کلیک چپ رو نگه دارید. تاکید میکنم روی اسم این. اگر روی اینجا یا روی اینجا کلیک رو نگه دارید هیچ اتفاقی نمیفته. حتما روی این اسم این تب کلیک چپ رو نگه دارید و با نگه داشتن این تب شما میتونید هر جایی که دوست دارید قرار بدید. به عنوان مثال من میارم میذارمش پیش پروگرام، یا مثلا میخواید جاش رو عوض بکنید، دوباره این رو به صورت شناور در میارید، اینجا رو میگیرید و هر جایی که دوست دارید مثلا میذارمش اینجا. خب حالا اجازه بدید من اینو مجددا برگردونم سر جاش، میذارمش اینجا. خب پس اگر شما احیانا تبی رو بستید، مجددا میتونید از قسمت ویندو اینها رو فراخوانی بکنید. مثلا اینفو رو من بستم، میزنم مجددا اضافه میشه. به عنوان مثال لایبرری رو بستم، میزنم اضافه میشه و به همین ترتیب شما میتونید تب هایی که بستید رو مجددا اضافه کنید. خب حالا میریم سراغ ورک اسپیس ها. در ورژن های قبل از 2023 به عنوان مثال 2020 شما اینجا یک سری ورک اسپیس هایی دارید به صورت آماده و پیشفرض اینجا قرار گرفتن که در ورژن 2023 برداشته شدن. اما خب اصلا جای نگرانی نیست. ورک اسپیس ها محیط کاربری شما رو تغییر میدن. به عنوان مثال من برای اینکه ورک اسپیس افکت هام رو بخوام بیارم، شما از گزینه ویندو ورک اسپیس میاد روی افکت ها. افکت ها رو که من انتخاب بکنم کلا پنل های من جابجا میشن و تغییر میکنن. اینجا یک پنل جدیدی اضافه میشه به نام افکت که شما میتونید از اینجا افکت ها رو به ویدیو اضافه کنید و همچنین ترانزیشن ها رو دونه به دونه به ویدیوتون اضافه بکنید که انشالله در جلسات آینده به طور مفصل در مورد اینها صحبت خواهم کرد. یا مثلا ورک اسپیس به عنوان مثال Essentials، من این رو که بزنم پنل ها میبینید کلا تغییر میکنه و یک پنل جدید اینجا برای من اضافه میشه که شما اینجا یک سری قابلیت ها میتونید دسترسی پیدا کنید. به عنوان مثال برای اینترودیوس ویدیوتون میتونید از این تمپلیت های آماده استفاده بکنید. نکته که هست اینه که شما میتونید ورک اسپیستون رو شخصی سازی بکنید. یعنی اینکه یک سری پنل هایی که خودتون نیاز دارید بنا به نیازتون میچینید و مشخص میکنید. به عنوان مثال من میام این قسمت از تکست رو مثلا نمیخوام برش میدارم، یا به عنوان مثال قسمت سورس هم الان با پروگرامم یکی شده، من میخوام که قسمت سورسم رو تب سورسم رو بیارم و بذارمش مثلا اینجا. وقتی شما همه این کارها رو که انجام دادید میتونید این ورک اسپیس رو به صورت یک تمپلیت سیو بکنید. برای سیو کردن این ورک اسپیس شما میایید اینجا گزینه ویندو ورک اسپیس سیو از نیو ورک اسپیس، این رو که انتخاب بکنید از شما میخواد که یک اسم به این ورک اسپیس بدید. به عنوان مثال من مینویسم تست، اسم ورک اسپیس هم رو میذارم تست. خب این ورک اسپیس برام ذخیره میشه. ببینید شما اگر بیاید اینجا نگاه بکنید ورک اسپیس تست برای من ذخیره شده. به عنوان مثال اگر شما در ورک اسپیس ادیتینگ باشید میتونید دوباره ورک اسپیس شخصی خودتون رو از اینجا فراخوانی بکنید. تکست رو که بزنم همه اون تغییراتی که من قرار داده بودم و سیو کرده بودم اینجا برای من به صورت ذخیره شده وجود داره. خب نحوه پاک کردن ورک اسپیس هم به این صورته که
شما میاید دوباره روی گزینه ویندو ورک اسپیس و ادیت ورک اسپیس رو انتخاب میکنید. شما اینجا میتونید ورک اسپیسی که خودتون ساختید رو پیدا بکنید و روی گزینه دیلیت کلیک بکنید. نکته‌ای که هست اینه که شما بهتر موقع دیلیت اون ورک اسپیس در اون ورک اسپیس قرار نداشته باشید. یعنی چی؟ یعنی من برای اینکه ورک اسپیس تست رو پاک کنم بیاد یکی از این ورک اسپیس ها رو انتخاب بکنید. مثلا من ادیتینگ رو انتخاب میکنم، بعد میام روی گزینه ادیت ورک اسپیس و تست رو انتخاب میکنم و دکمه دیلیت رو میزنم. همون موقع اگر من دیلیت رو میزنم توی ورژن 2023 مشکلی پیش نمی اومد، دیلیت میشد و به صورت رندوم یکی از این ورک اسپیس ها انتخاب میشد. اما ممکنه که ورژن پریمیر شما قدیمی تر باشه، مثلا 2022 21 2020 ممکنه که بهتون ارور بده. به خاطر این من این رو گفتم که شما حتما روی یکی از این ورک اسپیس ها کلیک بکنید و بعد برید قسمت ادیت ورک اسپیس و اون رو پاک بکنید. اینجوری بهتره، توی همه ورژن ها به درستی کار میکنه. خب مورد بعدی که وجود داره چک کردن گزینه ایمپورت ورک اسپیس هست. توجه کنید دوستان، شما بیاید قسمت ویندو ورک اسپیس و این گزینه ایمپورت ورک اسپیس فرام پراجکت رو اگر تیک نداره حتما تیک بزنید. و این خاطر میگم تیک بزنید چون اگر شما این سایز پنل ها رو تغییر بدید یا هر ورک اسپیسی رو انتخاب بکنید، برنامه رو ببندید و حالا مثلا فردا بیاید سراغ برنامه مجددا باز بکنید، میبینید که تمام این پنل ها دوباره برگشتن سر جای اولشون و همه چی به حالت پیش‌فرض خودش برگشته. پس حتما اون گزینه رو تیک بزنید. مورد بعدی که خیلی از دوستان سوال میکنن در رابطه با تغییر ظاهر گرافیکی نرم افزار هست، یعنی میخوان که این رو خورده تغییر بدن. برای تغییر ظاهر گرافیکی نرم افزار شما میاد قسمت ادیت، پریفرنسز و اپریانس رو انتخاب میکنید. توی این تب شما سه تا گزینه بیشتر ندارید، برایتنس هست، هایلایت کالر و فوکس ایندیکیتورز. تو قسمت برایتنس شما میتونید میزان روشنایی پنل ها رو تغییر بدید. یعنی من اگه به سمت لایتر بیام پنل های من خورده روشن‌تر میشن و به رنگ سمت توسی میرن بیشتر، و به سمت دارکر که میام پنل های من تیره تر میشن. تو قسمت هایلایت کالر هم شما با کم و زیاد کردن این گزینه میتونید اون نوشته هایلایت شده داخل کادر رو کم رنگتر یا پر رنگتر بکنید. به عنوان مثال من اینو روی لایتر میذارم و دکمه اوکی رو میزنم. ببینید این رنگ این هایلایت اینها یه خورده نسبت به قبل روشن‌تر شد. خب اجازه بدید من این رو برگردونم به حالت دیفالتش. و تو قسمت فوکس ایندیکیتورز هم شما میتونید اون رنگ دور پنل ها رو شدت رنگش رو کم یا زیاد بکنید. مثلا من این رو میبرم به سمت لایتر، یه خورده روشن‌تر میشه و این رنگ دور قاب پنل ها یه خورده نسبت به قبل روشن‌تر شد. یا اگر به عنوان مثال من بخوام این رو کم بکنم، خوب توجه بکنید که رنگ اینها یه خورده کم رنگ‌تر شد. خب اجازه بده من اینو برگردونم به حالت دیفالتشون. خب روی دکمه اوکی کلیک میکنیم. خب دوستان من قسمت دوم رو همینجا تموم میکنم. پیشنهاد میکنم بعد از دیدن هر قسمت از ویدیو حتما برید و تمرین بکنید، چون اگه تمرین نکنید این موارد بعد از 2 الی 3 روز از ذهنتون پاک میشه، چون وارد حافظه بلند مدتتون نشده. پس حتما تمرین بکنید. این آموزش ها 0 تا 100 اصلا عجله نکنید، این ویدیوها رو جلو نزنید، از همین نکاتی که میگم استفاده بکنید. ویدیو رو هم حتما لایک بکنید و سوالاتتون رو تو کامنت ها از من بپرسید که حتما پاسخ خواهم داد. موفق و مؤید باشید.